بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز، امروز الحمدلله در یکی از مناطق قرار داریم که اکثریت خانواده‌های نیازمند است اینجا و ما در هر پلاستیک 10 دانه نان و 1.5 نفر یعنی 1.5 خانواده در نظر گرفتیم. سپاسگزار هستیم از برادر عزیز ما احمد شاه یعقوبی بابت اینکه دونیت کردن و در این کار خیر سهم گرفتن.